به آبی این باغ را به نابودی میکشاند. باغی بابای اسکندر در جماعت ضربداری کلاب پخت الکی نابود شد. با جای فایده ضرر آورد. اون 5 هکتار زمین دیگه 6 هکتار زمین دیگه خالیه. برای اینا گندم بود، اما گندم شگرفته مگانی آب که میشید ما میتونیم که اونجا حاصل دیگه کنیم، جیگاری کنیم، دیگه یک محصولات دیگه کنیم. نیست اما چیز موندیم که دیگه چیکار کنیم. این حال را نه تنها باغی بابای اسکندر دارد، بلکه وضع دیگر دهقانان هم همین است. دیده می شود در این منطقه کلاب صدها هکتار زمین کشت نشده اند. سبب بی آبی. اما در حکومت کلاب باور دارند تا آخر سپتامبر زمین های خالی کشت می شود. برای کشت تکراری پیش بینی شده است اجرای نقشه باشد 10970 هکتار که زیاده از 100% می شود و در بخش اهالی باشد 1315 هکتار زمین کشت تکراری گزارنده شده است. در شهرداری دقیق نگفتند این کشت در کدام جماعت ها انجام شده است. دهقانان جماعت ضربدار بارها از بی آبی شکایت کرده اند، اما بی نتیجه. همین مشکل بوده است در این منطقه باغ و کشت دهقانان رو به خشکیدن است. بیایم بچشم با نوار ببینیم که در اصل همین زمینای جماعت ضربدار در چه احوالند. گپ جناب عالی میگه که 2 اصل 3 اصل بگیرن، ما 1 اصل گرفتن نمیتونیم. 1 اصل اینا در بیایم ببینن او نیست. انا بعد خلق کلاب میگن که نوکرای خلای بیایم بریم همین آبی که با ما میآید همش همین توالت چه در دلیل همون کانال علاقه دگی است. این رود از مرکز شهر کلاب تا جماعت ضربدار می رود. اما کموبی و پر شدن رودخانه در حدود چرمگران پایان راه آن را بسته است. همین باعث شده است که زمین های خوجگیداران در جماعت ضربدار به کشت مانده است. خانم نیستان رجبова 3 سال می شود به سوی زمین پرزیدنتیش نرفته است. مثل زمین های او قطعه های دیگر هم به کشت مانده اند. ما زمین های پرزیدنتی داریم، پخته داریم. از اون جمله در زمین پرزیدنتی ما 16 سوتیخ زمین دارم. مدت 3 سال میشه که طرف زمینم نمیره. سوال میگه با چی سبب؟ با اون سبب که در کانال آب نمیآید. از سوخوز نظر از کونشهر از سروزم آب میگیرن، اما ما را یگون چکله آب نمیتن. کدام خوجگی دهقانی که با ما شهرنامه طرفین بسته است و طلبات های شهرنامه را اجرا میکند، هم درخواست آب کردگی است، ما حتما با اونها آب تامین کردگی هستیم. ولی که خوجگی که شهرنامه بسته است اما طلباتش اجرا نکرده است یا که درخواست آب نکرده است، ممکن در آنها دیده می شود. با نقل دهقانان تا پشخوری شوروی همه زمین های ضربدار کشت می شدند. طریق این اساس ها از رودخانه به زمین ها آب داده می شد. بعضی قطعه ها که از آبی جمع شده رودخانه خورده اند سبزند. زمین های دیگر خشک، خالی و بی‌حاصل. جماعت ضربدار از مرکز شهر کلاب 4 کیلومتر فاصله دارد. دهقانانی که از بی آبی رنج میکشند در پهلوی شاهراه دوشنبه کلاب جای گیرند. با گفته دهقانان هر روز منصبدارانی نیست که از اینجا گذر نکنند. با وجود دیدن زمین های بیکشت، اما با گفته اشان کسی از این حال پرسان نشده است. محمود جان رحمتزاده، آزادی، زمین های بی آبی جماعت ضربدار کلاب.